جناب علی که با شعر انقدر مخالف شعری و اینا، انقدر مشکل داری با شعر، ببین چقدر میتونه لذت بخش باشه، چقدر میتونه باعث آرامش خاطرت بشه. میگه ای زلف تو چون مار و رخ خوب تو چون گنج، بیمار تو بیمارم و بی گنج تو در رنج. از سیلی عشق تو رخم گشته چون نارنج، دین و دل و عقل و خرد و هوش مرا سنج. برباد شده در صدد روی تو هر پنج. هرگز نبود حور چو روی تو به رضوان، سروی به نکویی قدت نیست به بستان. روی تو گل سرخ و خطت سبزه ریحان، هم قند و نبات و شکر و پسته و مرجان. ریزد ز لب لعل سخنگوی تو هر پنج. از دست غمت چند زنم ناله و فریاد، بازای که عشق تو مرا کند ز بنیاد. هرگز نبود چون قد و بالای تو شمشاد، حور و ملک و آدمی و جن و پریزاد. هستند ز خدام سر کوی تو هر پنج. ای خسرو خوبان نظری کن سوی درویش، مگذار که از عشق تو گردد جگرم ریش. دیوانه عشق تو ندارد خبر از خیش، خال و خط و زلف و مژه و چشم تو زن پیش کردند بر آشفتگی موی تو هر پنج. یاد گربه همسایه افتادم. چرا؟ خوشگله. اینطوریه که وصفش کردی. اینه که میگه گربه داشته. آه؟ منظورت از گربه همسایه دختر همسایه است پس. میگه تا چشم من اون روز بر آن سیم بر افتاد، از شوق جمالش به دل من اثر افتاد. مرغان چمن را همه سودا به سر افتاد، سرو و سمن و یاسمن و عرعر و شمشاد. پستند به پیش قد دلجوی تو هر پنج. در باغ وصال تو و گمگشته شبه سنج، مهرت به دلم نقش گرفته است چو شطرنج. بنشسته شب و روز دو افعی به سر گنج، چشم و لب و رخساره و ابروی تو بی رنج. زیباست بر آن عارض نیکوی تو هر پنج. غم تاخت اگر بر سر و سامان صبوحی. اسم شاعرش صبوحیه، اسم شاعرش در واقع شاطر عباس صبوحی. نونوا بوده یارو، ببین مجید خجالت بکش، یارو نونوا بوده، این همه قشنگ شعر درست میکرده. ببین چه بلد بوده کلماتو کنار هم بذاره، بعد تو میگی من بلد نیستم. تو که دانشگاه رفتی، مدرسه رفتی، ایشون هم هیچ گویی نه نرفته بوده. غم تاخت اگر بر سر و سامان صبوحی، ساقی به در آی از در ایوان صبوحی. بنشین ز کرم بر در یاران صبوحی، دین و دل و عقل و خرد و جان صبوحی. گردید به تاراج دو ابروی تو هر پنج.